شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم و 2 زنجیره. این 2 زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه، قد کارم هست و میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 پایه بلند، 1 زنجیره فاصله، 1 پایه بلند، 1 زنجیره فاصله. به همین صورت این الگو رو ادامه میدم تا 12 تا پایه بلند داشته باشم، 12 تا فضای تک زنجیره‌ای. خب به این صورت 12 تا پایه بلند بافتم، بینشون 1 زنجیره فاصله دادم. نخ حلقه رو میکشم، میام روی اولین پایه بلند. به اون 2 تا زنجیره کار ندارم. و روی اولین پایه بلند میام 1 پایه بست میزنم و 1 زنجیره. نخم رو اینجا دیگه کاتش میکنم. به این صورت برای شروع رج دوم از یکی از فضاهای زنجیره‌ای فرقی نمیکنه. وارد میشیم، نخ جدید رو وصلش میکنیم. اینجا 2 تا زنجیره میزنم. همچنان این 2 تا زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه و میام درون همین حلقه 3 پایه بلند میبافم توی همین فضا. 2 زنجیره میزنم. این فضای بعدی، پایه بعدی رها میشه، میام توی فضای بعد، یعنی یک فضا رها شد، توی فضای بعدی ادامه میدم 3 تا پایه بلند میبافم به این صورت و 2 زنجیره برای فاصله. یک فضا رها میشه، میام درون فضای بعدی این الگو رو تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند میبافم به فاصله 2 زنجیره. این الگو باید 6 مرتبه تکرار بشه. 3 دسته بافتم، 3 بار دیگه کامل میکنم تا بشه 6 مرتبه. به آخر رج که رسیدم میشه شکل بافتمون. 2 تا زنجیره زدیم، بست میزنیم روی اولین پایه بلند. به این صورت 1 بست و 1 زنجیره میزنم. نخم رو اینجا کاتش میکنم و با رنگ بعدی میام رج بعدی رو ادامه میدم. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی که کار رو ادامه میدم از فضای زنجیره‌ای. نخ رو میام اینجا وصلش میکنم. 2 تا زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه متوسط و همینجا 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. توی همین فضا 1 پایه متوسط. پس شد توی فضا 1 پایه متوسط که 2 تا زنجیره بود ابتدای رج، 6 تا پایه بلند، 1 پایه متوسط. الگو رو ادامه میدم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی ابتدا 1 پایه متوسط و 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 ادامه میدم 3 4 5 و 6. توی همین فضا 1 پایه متوسط. به این صورت دور تا دور توی فضاها این الگو رو تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم یا بست میزنم روی دومین زنجیره شروع رج و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. 1 زنجیره میزنم و نخم رو اینجا کاتش میکنم. برای شروع رج چهارم بافتمون با رنگ سبز انجام میشه. بین این 2 تا دسته، این فضایی که بین این 2 تا دسته داریم، میایم نخ رو وصلش میکنیم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم که 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. توی همین فضا میام 1 پایه بلند میبافم به این صورت و در ادامه بافتم 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و در ادامه پایه ها رها میشه. میام در فضای بین این 2 تا دسته 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم و 6 تا زنجیره میزنم. پایه ها رها میشه. در فضای بین 2 تا دسته بعدی تکرار میکنم الگو رو. 1 پایه بلند،
2 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند، 6 زنجیره و به همین ترتیب دور تا دور این الگو رو کامل میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدم 6 تا زنجیره زدم، میام روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنم و 1 زنجیره اینجا نخم رو کاتش میکنم. برای شروع رج بعدی با رنگ جدید میام بافت رو ادامه میدم. رج 5 هستم. از فضای 2 زنجیره‌ای میام نخ رو اینجا وصلش میکنم و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همینجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. در ادامه میام توی فضای 6 زنجیره‌ای و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 ادامه میدم، 4 5 6 7 و 8. من توی فضای 6 زنجیره‌ای 8 تا پایه بلند بافتم و بافت رو ادامه میدم. ببینید به این صورت. و در ادامه حالا میام توی فضای 2 زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. بافت رو ادامه میدم. 1 زنجیره اینجا میزنم و میام توی فضای 6 زنجیره‌ای تکرار میکنم. 8 تا پایه بلند اینجا میبافم. به این صورت 4 5 6 7 و 8. میام توی فضای 2 زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم و میام توی فضای بعد 8 تا پایه بلند تکرار میکنم. این الگو رو کاملش میکنم. به این صورت من رج رو به پایان که رسوندم، در آخر رج میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 6 میام 2 زنجیره میزنم. این 2 زنجیره جزو باف محسوب نمیشه. همینجا 1 پایه بلند میبافم، پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند و به همین ترتیب ادامه میدم بافت رو. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافم. توی فضای تک زنجیره‌ای هم به همین ترتیب 1 پایه بلند بافت میزنم. به این صورت و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. 1 پایه بلند، 1 پایه بلند، 1 پایه بلند، در فضای تک زنجیره 1 پایه بلند و به همین صورت دور تا دور اون رو کامل میکنم. خب من رج رو که به انتها رسوندم، روی اولین پایه بلند اومدم بست زدم. حالا برای شروع رج 7 با رنگ سبز بافت رو ادامه میدم. روی همون پایه‌ای که اومدیم بست زدیم میام 1 بار دیگه نخ رو وصلش میکنم و 1 زنجیره میزنم. همونجا 1 پایه کوتاه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه رها میشه. روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه کوتاه و به همین ترتیب دور تا دور کارم این الگو رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. در آخر 4 زنجیره، 2 پایه رها بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم. حالا برای شروع رج 8 باز هم با همین رنگ ادامه میدم. 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه میبافم و 4 تا زنجیره، 1 زنجیره رها میشه. روی زنجیره دومش میام 1 پایه بست میزنم، 1 پایه پیکوت و 3 زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاه بعدی 1 پایه
کوتاه میبافم. به این صورت ادامه میدم. 4 تا زنجیره میزنم، یک زنجیره رها میشه، روی زنجیره بعدی یک پایه بست، یک پیکوت، 3 زنجیره روی پایه کوتاه، یک پایه کوتاه میبافم. این الگو رو تکرار میکنم. 4 تا زنجیره، یک زنجیره رها، روی بعدی یک پایه بست، یک پیکوت، 3 زنجیره روی پایه بعد، یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت دور تا دور این الگو رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، در آخر 3 زنجیره رو زدم، روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره اینجا، نخ رو کاتش میکنم به این صورت و شکل موتیفمون در واقع دیگه کامل شده. حالا بعد بریم سراغ گلهای بافتمون. فعلا اینو پشت بافت میبرم تا بعد تمیزکاریش رو انجام بدم. دوستان یه نکته ای رو اینجا هم بهتون بگم، اگه دوست داشته باشید این کار رو تبدیل به یک پتوی گل کنید که به شکل دایره هست، رج آخری رو که پایه بلند بافتیم اون رو ادامه میدید به سبک گرد بافی. یعنی مثلا این رج رو یک پایه بلند بافتیم، رج بعدش هر پایه 2 پایه بلند، رج بعد افزایش میدیم یک پایه یک بلند، پایه بعد 2 پایه بلند، همینطور افزایشی اون رو انجام میدیم گرد بافی کار رو تا به اندازه‌ای که دوست داشتیم برسه و بعد میایم گل‌ها رو نصب میکنیم. پشت بافت رو اگه دوست داشته باشید که این به شکل یک دستگیره باشه، میتونید یک گرد بافی ببافید، به پشت بافت وصلش کنید و یک کار فوق‌العاده همینطور که میبینید داشته باشید. خب بریم با هم دیگه حالا این گل‌های کوچولو رو با هم بافت بزنیم. خب یکی از رنگ‌ها رو انتخاب میکنیم، میایم یک حلقه جادویی میزنیم و 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. 2 تا زنجیره رها میشه، روی زنجیره سوم یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه کوتاه و پایه زنجیره آخر یک پایه بست میزنم و در ادامه میام درون خود حلقه هم یک پایه بست میزنم و به این ترتیب یک گلبرگ رو بافتم. ادامه میدم. 1 2 3 4 5 زنجیره، 2 زنجیره رها، روی زنجیره سوم یک پایه متوسط، زنجیره بعد یک پایه کوتاه و زنجیره آخر یک پایه بست میزنم. میام درون حلقه یک پایه بست هم اینجا میزنم، 5 زنجیره میزنم. به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. باید در نهایت 5 تا از این گلبرگ ها ما داشته باشیم. خب به این صورت من 5 تا گلبرگ رو که کامل کردم، گلبرگ آخر رو که بافتم یک پایه بسته به الگو در فضا میزنم، توی خود حلقه یعنی بافت میزنم و میام درون اولین پایه‌ای که بافته بودم اونجا هم میام یک پایه بست هم اینجا میبافم، یک زنجیره میزنم، نخ رو کات میکنم. به این صورت نخ حلقه رو حالا میکشم، نخ اضافه رو در واقع میارم پشت بافت فعلا به این صورت. خب این حلقه رو هم کامل کشیدم. این میشه شکل گلبرگمون. حالا میخوایم وسط کار رو بافت بزنیم. برای مرکز گلمون در ابتدا میایم با رنگ سفید یک حلقه جادویی میزنم، یک زنجیره اون رو فیکسش میکنم. خب و در ادامه میام درون این حلقه 5 بار نخ میگیرم و یک پایه پفی میبافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت اون رو یکی میکنم، یک زنجیره میزنم. حالا نخ حلقه رو میکشم، در ادامه نخ رو آزاد میذارم و اون رو کاتش میکنم. به این صورت اون رو میکشم و میام این پشت باف اینجا اون رو گره میزنم تا کامل گرد بشه. به این صورت. خب حالا گل رو میاریم، گلاب رو از قسمت مرکز وارد میکنیم و این 2 تا نخ سفید رو میگیرم به پشت میبرم. به این صورت
و در ادامه اونها رو نخ سفید و صورتی رو با هم میگیرم و یه چند تا گره میزنم تا کارم اینجا محکم بشه. خوب میکشم به این صورت و حالا دیگه میتونم اون رو اضافهش رو کاتش کنم. خب این میشه شکل گل. حالا میخوایم اون رو اتصال بدیم. من میخوام اون رو با چسب حرارتی اتصال بدم. ببینید میتونید روی این پایه ها هر کدوم اتصال داشته باشه یا دوتا در میون یه دونه اتصال بدید. خب برای این کار من چسب حرارتی رو گذاشتم. خوب گرم شد. به این صورت اون رو میارم و اینجا فیکسش میکنم. یه خورده که بمونه خودشو میگیره. به این صورت. حالا چند تا گل دیگه ای هم که داشتید، من هنوز گل ها رو کامل نکردم، اون رو در ادامه کامل میکنم. ببینید جاشو مشخص کنید. یک پایش رها میشه، میام روی پایه بعدی. اینجا گل بعدی رو در واقع نصبش میکنم. چسب میزنم کار رو، دقت کنید نسوزید. به این صورت. خب این هم گل دوم و گل های دیگه ای رو بافت میزنم دور تا دور به همین صورت اون رو کاملش میکنم.